درود، وقتتون بخیر. خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم، تاروت ریدر شما، و رسیدیم به نیم سال دوم و رسیدیم به برج نو. بریم با هم داشته باشیم فال ماهانه مهر ماه رو برای هر 12 ماه. اما این ویدیو مخصوص متولدین فروردین عزیز هست، پس قبل از هر اتفاقی سابسکرایب چنل و لایک ویدیو رو انجام بدید تا انرژی خوب خودتون توی فالهای خودتون هم جای بگیره. اگر هم زنگوله رو روشن کنید، وقتی که ویدیوهای بعدی ماهانه آپلود بشن اولین نفری هستید که میتونید ازش استفاده کنید. و در پایان از برگه های اوراکل هم برای شما پیشنهادات این برج رو خواهیم داشت. شما فروردینی های عزیز، تا زمانی که این برگه ها رو برای مهر ماه شما عزیزانم بر میزنم، لطفاً در مورد نیات و خواسته هایی که برای این برج دارید تمرکز و تفکر کنید. از کارت ها برای شما مسائلی از گذشته که هنوز موندن در حال آینده تاثیر میگذارن در این برج رو میبینیم و بعد برگه شانس و کارتی از یک چالش و اخطار رو برای شما گوشزد میکنم. خب کمی بیشتر بر بزنیم ببینیم که در این برج شما عزیزان چه چیزهایی پیش رو هستند. اول شروع کنیم از کارت هایی که مربوط به گذشته هستن. چه مسائلی از گذشته هست که هنوز مونده اما در این برج میتونه تاثیرگذار باشه و یا حل و فصل بشه؟ اول از همه یک مسئله همکاری هست که اگر شما عزیزانم ظرف 10 روز یا 10 هفته گذشته این مسئله همکاری رو پیگیری کردید و به شما گفتن که برای مزایده، برای مشارکت، برای این قرارداد، برای این پروسه کاری قرار هست به شما خبر بدن، بله، در این مهر ماه هست که این خبر بالاخره به دست میرسه. چون خود برگه نشون دهنده یا فروش هست یا معامله هست یا با یه سری از آدم ها به یک نتیجه در یک مذاکره برای فروش رفتن ملک یا خریداری ملک هست، میتونه این مسئله هم باشه. از همه مهمتر چون از برگه هایی هست که تکلیف یک خونه معلوم میشه، باید بدونید که یک محیط منزلی ممکنه تغییر کنه در این برج، یا اینکه برای یک مغازه تازه، خونه جدید، با یه سری از آدم‌ها به یک سری توافقاتی برسید و این مسئله مالی و ملکی هست که میتونه برای شما هم حل بشه. از طرف دیگری واریز وجوهی رو در این برج برای شما میبینیم که نه تنها یک پاداش هست، یک گیفت هست، یک هدیه هست، مثل زحمتی که در یک کاری انجام دادید، زحمت اکسترایی که بوده، یعنی زمان اضافی گذاشتید، اضافه کاری بوده که پرداخت نشده، حتی حقوق معوقه‌ای بوده که پرداخت نشده. برای شما عزیزان این پرداختی رو میبینیم. البته چندین پرداختی در این برج هست، ولی باید بدونید نقدینگی ها از این ماه قرار برای شما بیشتر بشه. پول ها قراره که از این برج برای شما میزان واریزی های بیشتری رو داشته باشن و حتی شاید اون واریزی به دست برسه که یک چیزی رو خریداری کنید، مثل یک وسیله نقلیه یا یک ملک حتی باشه. بدونید که این واریزی برای شما میتونه انجام بشه. اما در مورد یک خبری که قرار بوده تجدید نظری اتفاق بیفته، مثلا آزمون و امتحانی بوده یا نه مسئله قانونی بوده و یک بار حکم اولیش اینطور بوده که خیلی به نفع شما نبوده، حداقل چیزی که شما میخواستید نبوده، نمره مد نظر، پول مد نظر، جریمه‌ای به شما خورده و اگر شما این رو به یک پروسه فرجام خواهی رسوندید، به یک راهی رسوندید که تجدید نظری اتفاق بیفته، در این تجدید نظر در این برج برای شما یک حکم مثبت، یک خبر مثبت میتونه پیش رو باشه. پس حکمی که محدودیت و مشکل رو برای شما هم حل میکنه در این برگه است. چون اینجا میبینیم شروع یک پروسه تحصیلی رو و شروع یک جایگاه زندگی رو، این خبری که این مدرکی که به دست میرسه میتونه یک ویزا باشه. حالا ویزایی برای مهاجرت، ویزایی برای مسافرت، ویزایی برای نقل مکان یا کلا تغییر محل زندگی شما، اما بدونید تاییدیه اون رو و با یک خبر خوبی به دست شما رسیدن رو در برگه هم نشون داده. اینها کارت هایی هستن که میتونه این رو هم بگه. یک آدمی که اختلاف سنیش با شما خیلی زیاده، یا خیلی بالاتر یا خیلی پایینتر، و از آدمایی هست که تو محیط های کاری همیشه این آدم رو میدیدید، یا جز همکاران بودن یا جز افرادی بودن که با شما فعالیت شغلی داشتن، یه مدتی هست این آدمو ندیدید. در این برج ممکنه این آدم که آشنای گذشته کاری شما هست به شما هم یک سری پیشنهادات احساسی بده. خود این فرد رو تحت تاثیر وعده آتش و خاک میبینیم. پس بلند پروازی هاش،
آرزوهاش و خواسته هاش شبیه به شما هست که میتونه جز متولدین میانه فروردین تا میانه اردیبهشت، میانه مرداد تا میانه شهریور یا میانه آذر تا میانه دی ماه باشه. پس به عنوان فردی که میشناسیدش و اختلاف سنی زیاد هست و اصلا شما شاید انتظارش رو نداشته باشید این آدم به سمت شما بیاد، ولی خب این موضوع رو هم در این برج نشون داده. بریم به سراغ برگه هایی که مربوط به میانه این برج هستن. تم اصلی و زمان حال هستن. اول از همه یک معضل خانوادگی، یک مصدومیت و بیماری یا حتی یک سنگینی میتونه از وسط این برج تمام بشه. به خصوص اگر سنگینی بوده که باعث شده بوده شما در محیط کار زحمت بکشید، در ازای اینکه شما آدم مهم دیده بشید، هی آدمای دیگه الکی تجلیل میشد ازشون، هی الکی اونها بزرگ دیده میشدن. قرار این مسئله تموم بشه و قرار هست که شما در جریانات کاریتون یه استراحت کوتاهی رو داشته باشید. میشه گفت حتی اگر شما فضای کاریتون خیلی سخت بود و این فضای کاری برای شما ناراحتی رو ایجاد کرده بوده، بدونید این فضای کاری آدم‌های سمی ازش دور میشن، فشارها تموم میشن و یک ثباتی در این محیط شغلی میتونه شکل بگیره. چون کارت تموم شدن ناراحتی خانوادگی هست. اگر افراد خانواده شما توی یک بدهی گیر کرده بودن یا همش منتظر تاییدیه‌ای بودید و بودند که این یک مشکلی تموم بشه، که یک مسئله‌ای به پایان برسه، این تاییدیه با تأخیر خیلی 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 طولانی ولی بالاخره وسط این برج انجام میشه. فشارهای خانوادگی کم میشن. پس اگر شما جز آدم‌هایی هستید که تو محیط زندگیتون در هر سن و سالی که هستید تحت فشار خانواده بودید، نمیتونستید صدای افکار خودتون رو بین شلوغی و همهمه افراد خانواده بشنوید، از وسط این برج به بعد فرصت‌های ایجاد میشه. حالا محیط‌های قرار میگیرید، یک سری مسافرت‌های، سفرهای کاری هست که شما بالاخره به اون سکوتی که دوست داشتید میرسید. خبر و صحبت از سفر شد. وسط این برج احتمال این وجود داره بین 15 تا 24 که یک سری مسافرتی باشن که الان اصلا برنامه ریزیش رو ندارید. اصلا الان شاید فکرشو بکنید که من وقتش رو ندارم. ولی یک یا بیزنس تریپ هست، سفر کاری هست، یک مسافرتی هست که به طور ناگهانی اتفاق میفته. همراه شما شخصیت مرد جسور و جوان قد بلند سبزرویی رو میبینیم که این آدم یا حالا برای شرایط کار هست یا برای دعوتی که از شما کرده، ولی احتمال این وجود داره که این مسافرت ها تکلیف یک پولی رو، یک مالی رو، یک ملکی رو هم معین کنه. از همه مهمتر در این سفرها میتونید بدهی رو پس بگیرید یا با یک آدمی که به شما بدهکار هست، چه در مورد سند ملکی که اشکالی داشته، چه در مورد پولی که به دست نرسیده، برای شما یک کاری رو انجام بده. وسط این برج یک فرصت استثنایی و خاصی رو میبینیم که اگر شما جز آدم‌هایی هستید که یک رابطه‌ای دارید، رابطه عاطفی دارید که به یک نقطه منفی رسیده، یعنی اینکه همش جر و بحث هست، همش دعوا هست و خیلیاش به خاطر مشکلات پولی و دخالت دیگران هست، از میانه این برج فرصتش رو دارید که بیشتر با هم باشید، با هم دیت کنید، دوباره قرار بگذارید، چه ازدواج کرده هستید چه اینکه در یک پارتنرشیپ احساسی هستید و با هم سفر کنید. اگر میخواید یک رابطه رو نجات بدید که الان به نقطه منفی رسیده، حتی در اون خیانتی بوده که حالا به خاطر هر کم و کاسته ولی از سمت دو طرف شما بوده، بدونید فرصت زنده کردن یک ارتباط هم در برگه ها دیده شده. اگر یکی از اعضای خانواده شما به دنبال مهاجرت بوده، خبرهای مهاجرتی هست و البته یک واریزی میتونید انجام بدید برای یک پیش خریدی، به خصوص اگر پیش خرید برای خودرو هست یا برای یک وسیله نقلیه هست. وسط این برج این فرصت رو دارید و به خصوص اگر یک مالی رو دارید که ازش استفاده نمی‌کنید، الان اصلا به کار شما نمیاد، این کار رو انجام بدید و تو شک نکنید، فکر و انرژی خود شما درست بوده. بریم به سراغ برگه‌ای که در مورد پایان این برج هست یا کارهایی که اگر آخر این برج انجام بدید میتونه برای شما خیلی تاثیرگذار باشه. اولا یکی از برگه‌های بازگشت رو میبینیم، اون هم چه بازگشتی که کارمیک هست و عذرخواهی خیلی بزرگی توی اون دیده شده. معمولا جمع دوستان هست، یعنی در ازای اینکه این کارت بخواد یک برگشت معشوقه‌ای باشه، در ازای یکی از برگه‌هایی هست که اگر دوستانی باعث شدن یک رابطه عاطفی قبلا خراب بشه، اگر دوستانی باعث ناراحتی شما شدن و مشکلی رو برای شما ایجاد کردن، بدونید برمیگردن به خاطر اینکه یکی از اونها یک ضربه بزرگی، آسیب بزرگی و یک مشکل بزرگی رو داشته و معمولا این کارت نشون میده که این آدم‌ها میان برای دلجویی، ولی خیلی به همه اونها اطمینان نکنید، ببخشید یا اینکه بگذرید و از اونها رها بشید. دوستی که یک بار انقدر شما رو در حد جنون به دیوانگی و ناراحتی رسونده دیگه ارزشش رو نداره.
یه موضوع دیگری هم هست. در پایان این برج، یعنی 5 روز پایانی این برج، فرصت این وجود داره که اگر یک از دست رفته اتفاق افتاده، یعنی اگر یک فرد عاطفی آسمانی شده، چیزی رو از دست دادید، وقتشه که ازش رها بشید. وقتشه که دیگه خودخوری رو کنار بگذارید و انگار انرژی بلند شدن، انرژی درمان شدن، انرژی بهتر شدن وجود داره. حتی اگر شما 8 هفته یا 8 ماه هست مریض هستید و این مریضی رو دکترها به شما گفتن که اینجاست، در جسم نیست، همش اینجاست، بدونید اتفاقایی میفته که شما میتونید به این بیماری غلبه کنید و حس و حال بهتری رو داشته باشید. اما ازدواج و عروسی رو میبینیم. اگر شما در شرف ازدواج بودید، یه اتفاقی افتاد و یه آدمی آسمانی شد ظرف این وعده گفته شده و همه نقشه ها به تعویق افتاد و اصلا نتونستید که این نامزدی رو، این خواستگاری رو یا این ازدواج رو داشته باشید. میبینیم این مسیر رو، بخصوص اگر فرد مقابل شما جز متولدین باد و آب، بیشتر روی شما صدق میکنه. میانه خرداد تا میانه تیر، میانه مهر تا میانه آبان یا میانه بهمن تا میانه اسفند هست. یک مسئله دیگری هم هست. زمانی که آدم‌های گذشته دوباره میان که قول‌های توخالی و پوشالی رو به شما بدن، شما یک مسیر ازدواجی رو دارید و خوبه که اون رو بپذیرید یا خوبه اون رو قبول کنید. انگار خیلی متفاوت و میتونه خیلی رمانتیک‌تر از چیزی که فکر میکنید باشه. حکم قانونی رو در پایان این برج میبینیم که باعث موفقیت هست. اگر شما مثلا قرار هست توی جایی برای مصاحبه برید، اگر قرار هست ارائه‌ای داشته باشید، اگر پایان نامه هست، اگر قرار هست مدارکی رو بدید برای تایید، بدونید این مدارک در پایان این برج هم میتونه تایید بشه. مهمانی‌های خانوادگی، جمع‌هایی که به اون دعوت میشید، ازدواج یکی از افراد خانواده یا شادباش رو هم برای شما نشون داده. به طور کلی میشه گفت ماه خوبی براتون هست، چون فشارهایی که تمام میشن و واریزی‌هایی که وجود داره و مسیری که حتی برای ازدواج میتونه ایجاد بشه رو نمایش داده. به لحاظ مسئله شانس یا برگه شانس، شانس این رو دارید که در این برج یا از این برج حقی که برای شماست رو برید به سراغش و اون رو دریافت کنید. بدونید آدم‌های حامی شما هستن که همیشه با شما لجبازی میکردن یا آدم‌هایی که همیشه باهاشون مشکل داشتید واقعا مشکلات رو کنار میگذارن و میخوان در کنار شما باشن. شانس شما در روزهایی هست که مربوط به سوم، 13 و 23 هست و بدونید قدرتی رو دارید در کلام خودتون، در گفتار خودتون، که انگار میتونید آدم‌های خیلی خیلی لجباز رو هم رام کنید و آروم کنید. این برگه مسائل قانونی یا گرفتن یک مدرک هم هست، یعنی شانس گرفتن یک مدرک هست، شانس تمام شدن پروسه اداری هست که در این کارت دیده شده. اما در مورد چالش شما، اولا چالش شما رو میبینیم که میتونه در روزهای مربوط به 7 و 17 و 27 باشه. در مورد تصمیم گیری ها هست. از همه مهمتر بدونید شما فرد خیلی خیلی با استعدادی هستید، یعنی شما آدمی هستید که خیلی از توانایی ها درون شما وجود داره ولی قدرت انتخاب ندارید. همه اونها رو نمیتونید با هم انجام بدید، چون با 2 تا دست مگه چند تا هندونه میتونید بردارید. انتخاب کنید چیزی که برای این برج خوبه. انتخاب کنید راهی رو که شما رو از گمراهی در میاره. و البته بدونید اگر انتخاب بعضی از چیزها رو بخواید به تعویق بندازید، فرصت خیلی از کارها رو حالا از دست میدید. فرصت یک آرزو رو ممکنه که از دست بدید. این چالش شما هست. و البته در این روزهای گفته شده چالش شما در رفت آمدها و یه جا گذاشتن یک وسیله هم هست. خیلی مراقب باشید. اما برگه اوراکل ماه برای ما چی رو نشون میده؟ اول از همه بدونید که چون این برگه نمایش دهنده وعده تورس هست، آرزویی که الان حین این فال داشتید یا حاجتی که حین این فال الان میخواید در وعده 2 به دست میرسه و احتیاج به پلن و نقشه جدیدی هست. رویاهای شما پلن و نقشه خوبی ندارن، پایه و اساسش تکون خورده و این سازه کج شده. شما دوباره باید از اول شروع کنید و بدونید در وعده 2 به دستتون میرسه. 2 فصل از حالا خود اردیبهشت خواهد بود. پس از حالا فرصت این رو دارید که در برگه برای شما پیشنهاد شده. اگر در یک ارتباط شراکت کاری هستید، بدونید خیلی آوتکام و نتیجهش خوب نیست. مثلا اگر سوال شما اینه که خب با توجه به گزینه‌های جدید کاری که دیده شد، من آیا از کارم بیام بیرون، برگه به شما اینو پیشنهاد داده. از محیط کاری که همش شما رو محدود کرده و قرار نیست رفع بشه، یعنی شما میدونید که این کارت برای شما نبوده رفع و رجوعش، از اون محیط بزنید بیرون، به خاطر اینکه شما میتونید شروع‌های تازه و متفاوتی داشته باشید. بدین شکل برای شما عزیزان و مهربانان فروردینی برای این برج مهر ماه بوده.